بسم الله الرحمن الرحیم. در این لیکچر ما سر سرویس آیتمز کار میکنیم که چطور ما در کویک بوک دسکتاپ به یک کمپانی سرویس آیتم اد میکنیم. سرویس آیتم یگان کمپانی هستند که سرویس بیس هستند، خدمات به مشتری عرضه میکنه او باید خدمات در کویک بوک چی کنه؟ ریکارد کنه. ما میم از هوم پیج اینجا آیتمز این سرویس سرازی کلیک میکنم، صفحه آیتم چی کلا میشه، اوپن میشه. یا از لیست سر لیست کلیک میکنم، اینجا آیتم لیست سر آیتم لیست که کلیک میکنم این صفحه باز میشه. در اینجا ما از کنترل این یا خود اینجا آیتم سر آیتم که کلیک کردم، اینجا نیو سر نیو کلیک میکنم، اما صفحه آیتم باز میشه که در کدام جای ما میخوایم آیتم کرییت یا اد میکنم. اینجا که استن تایپ آیتم است، قسم کدام قسم آیتم شما اضافه میکنیم. ما سر سرویس کلیک میکنم، اینجا آیتم نیم نوشته میکنم، فور ایگزامپل ادورتایزینگ، اعلانات است. اگر این مربوط دیگه آیتم بود ما سر ازی رایت کلیک میکنم، اینجا از اینجا انتخاب کرده میتونم. اگر این خدمات شما کتی یک کانترکتر که یک کس قرارداد کردی یا پارتنر قرارداد کردی، باید شما اینجا رایت کلیک کنین و در اینجا description on purchase transaction اینجا ادورتایزینگ یا شما مثال دیگه توضیح نوشته کرده میتونین. اینجا که مثال از ساب کانترکتر یا پارتنر شما در چند روپایی اعلان گرفتین، فور ایگزامپل 1000 افغانی اکسپنس اکاونت هستن، از اینجا شما باید اکاونت اکسپنس چی کنین، ایرا ادورتایزینگ این پروموشن ایرا انتخاب کنین. اینجا پریفرد وندر هستن، فور ایگزامپل از کدام سپلایر یا وندر که شما بر شمیگین از او ای اعلان با چی گرفتین، با کانترکت با قرارداد، اینجا سرش کلیک میکنم، این انتخاب میشه. اینجا واپس اعلان فور ایگزامپل با چند روپا شما فروخت میکنین، اینجا سیلز پرایس هستن، واپس ای اعلان با چند روپا شما می فروختین، اینجا نوشته میکنین. از اینجا اینکم اکاونت ما انتخاب کرده میتونم، با انوینتری و نن انوینتری ما سیلز دارم و با خدمات سرویس اینکم اکاونت دارم، از اینجا انتخاب کرده میتونم و سرش اوکی کلیک میکنم که در صفحه چی میشه، سیف میشه. و کنترل این اگین میخوایم یک آیتم سرویس دیگه اضافه میکنیم، فور ایگزامپل ریپیرینگ هستن. ریپیرینگ ای ما با چی از پارتنر یا کانترکتر سب کانترکتر از کسی در چی نگرفتم با قرارداد، ما خود می افر میکنم، ما یک ایندیپندنت اداره یا نهاد هستم، خود افر میکنم. اینجا باز ما سرزی چک کلیک نمی کنم، اینجا در description ریپیرینگ نوشته میکنم با چند روپا مثال ما ای خدمات عرضه میکنم، فور ایگزامپل به مشتری با 2000 افغانی اینجا نوشته میکنم. از اینجا اکاونت هستن که از کدام اینکم اکاونت ای مربوطش میشه، اینجا سرویسز سرویسز کلیک کردم، اوکی کلیک میکنم، ای در آیتم لیست صف میشه. اینجا نیم، اینجا description هستن، تایپ شما دیده میتونین سرویس هستن، اکاونت سرویس هست، اینکم اکاونت و ای پرایسش هست. اگر میخواهی ای را ایدیت کنین سرش دبل کلیک میکنین و ای را ایدیت کرده میتونین. فور ایگزامپل ما میخواهیم ای را با پینتینگ تبدیل کنم، سر اوکی کلیک میکنم، اینجا دیده میتونین پینتینگ. از اینجا هم شما ایدیت کرده میتونین سرش رایت کلیک میکنه و ایدیت سر ایدیت کلیک میکنیم، ای واپس چی میشه، باز میشه. اگر میخواین ای را inactive کنین، از این صفحه از این آیتم لیست گم میکنین، سر میک inactive کلیک میکنم، از اینجا چی میشه، گم میشه. اگر واپس میخواین بیارینش، اینجا include inactive سر از کلیک میکنم و ای سر X یا
اینجا رایت کلیک میکنم میک ایتم اکتیو واپس در ایتم لیست میه. اگه میخوایی را دیلیت کنی سرش رایت کلیک و دیلیت ایتم سر ازی کلیک میکنم اینجا اوکی کلیک میکنم ای دیلیت میشه.